سلام و عرض ادب، امیدوارم هر جا که هستین حالتون خوب باشه. اینجا کلاب 33 اهواز، قسمت پنجم از سری بازی‌های مافیا 10. سناریوی این بازی نماینده. سر صحبت آقای سیاوش، انتهای صحبت آقای پوریا. بفرمایید. درود رفقا، اسم من سیاوشه. خوشحالم تو جمعتونم. میگه که ما بازی رو از گرگ‌ها یاد گرفتیم، نه از شیرها، چون اولویت برای ما خانواده بود نه قلمرو. به نظرم آقای امین قشقایی مافیاست. فیلینگ خیلی منفی نسبت بهتون دارم و دوست دارم در موردش کامنت بدید. نکس میدم دوستان. سلام دوستان، محسن شیخی هستم. بنده شهروندم. اتهام زدم به من قابل احترام ولی فاقد اعتباره. خانم مهسا، خیلی فیلینگم نسبت به شما بده ولی بازیم بر اساس فیلینگ نمیذارم. اگه شهروندی میتونی خودتو جمع جور کنی. آقای سیاوش، گفتی خانواده برات در اولویت، هر جای بازی مافیا رفت بیرون داخلش دخیل نبودی یا کاور کردی، ما اونو میذاریم بر اساس اینکه خانواده‌ات بوده و کاور کردی. پس اختیار اول همینجا بهت میدم. سلام بچه‌ها، اسمم مازیار، امیدوارم بازی خوبی باشه. آقا میگه اسبایی که به جنگ میبرن هیچ وقت تو عروسی‌ها نمیرسن. این بازی واسه من جنگ با مافیا. به نظرم سیتای میدل، یعنی من شما ستا رو اصلا ندارم، همینجور صحبت نکرده کاورتون میکنم. 8-9 در از خودت تا خانم راضیه حداقل 2 تا مافیا نشسته. نکس باشه. سلام، مهسام، خوشحالم باهاتون بازی میکنم. امیدوارم بازی قشنگ باشه. سیت 2 که نکس دادی، یه اخطار دادی به من. شب من مافیا بودم، فیلینگم منفی بود و میذاشی اظهار نظر کنم. شما هر موقع که مافیا میره بیرون حتما داخلش دخالت کردی با رول شهروندی. همیشه اون مافیا رو گرفتی رأی 2 بشه یا تحت فشارش قرار دادی. پس خوردت از یکم که به نظرم منطقی نبود. 2 مشکوک بود، 3 مشکوک‌تر، چون بین 8-9-10 مافیا نباشه خب دک بالانسه. شما کارت حتما یه دونه مافیای اونجا رو سر میدی. بین اینا مافیا داشته باشه. بین 2 و 3 به نظرم مافیا نشسته. نکس. درود رفقا، مجیدم. عشق میکنم دارم با تو مافیا بازی. من امید به زندگیم اینه که مافیا بازی کنم. مافیا بازی نکنم دیگه امیدی به زندگی ندارم. مافیا هم خیلی دوست دارم. حس خوبی ازت نگرفتم آقای قشقایی. جفتم نشسته بودی، اون حس بده رو ازت گرفته بودم. مهسا هم به نظرم شهروند بود. اگر شهروندی تو سیت میدل، من و مهسا شهروند. این تنها کمکی که میتونستم بهت بکنم. کسی هم الکی کاور نکن. کسی که هنوز حرف نزدن گفتی شهروند. نکس. سلام و عرض ادب خدمت دوستان. من امین قشقایی ام. خوشحالم با هم مافیا بازی میکنیم. از آنجا که خاکمان کردن جوانه میزنیم آقای بخلوی. همین فهمید خانم مهسا شهرونده. تاثیرگذار بود. آقای شیخی، شما که آدز شهروندی دونی چیه؟ دایناسورها برگردن به زمین. به نظر برمیگردن. آقای کودا، شما به نظرم شهروند هستی. منو تارگت نکن. آقای مازیار کودایی، فهمیدی 8-9-10 همه با هم شهروندن. فردا اینجا مافیا نکنید بیرون، گردنت میگیرم میکنم بیرون. پشت یک میز خزیدیم که بازی بکنیم. روبرو بودن با عشق جگر میخواهد. این قمار عاقبتش جان مرا میبازد. با تو سرشاخ شدن دست قدر میخواهد. خیلی خوشحالم که تو مسیر زندگیم از 33 عبور کردم. همیشه بهترین لحظات زندگیمو تو جمع شما بودم. آقای سیاوش، ما یک خانواده ایم. آیا یک خانواده باید یک عضو خانواده از بقیه درخواست کنی که فشار بذارن رو تک عضوی از خانواده؟ نمیتونستی خودت فیلینگ یکی و منفی داری از بقیه بخوای که روی یه عضو خانواده فشار بیارن؟ آقای محسن شیخی، نوع دیالوگت به خانم مهسا دیالوگی بود که راه فرار رو باز گذاشتی. نمیتونه قطعی بهت بزنه. آقای مازیار، مسیر تو بازی 1 و 2 بوده. 1 و 2 تا فیلینگی زدن بین اینا. اون 3 تا نفر آخر رو توی بازی گفتی شهروندن. این 2 نفر مسیر اعلام نظر درباره‌شون داشتی تو بازی. خواستی 2 تا رو کنسه بدی از مافیای بین کارت صحبت نکرده سیتای میدل. خیلی مشکوکی. من آقای مازیار رو خیلی مشکوک دارم. تو 1 و 2 مشکوک دارم. مهسا رو فقط مافیا دارم. آقای قشقایی، 1 نفر رو بخشیدی. اون 2 نفر کسی رو که بخشیدی گفتن شهروند توی دک. اومدن به کسایی که نبخشیدی تارگت زدن. به امید دنیایی پر از درک و شعور، آزادی و برابری، عشق، صلح و زیبایی. درود رفقا، اسم من یاسره. خوشحالم کنارتون بازی میکنم. امیدوارم بازی خوبی رو کنار هم داشته باشیم.
شما خیلی مشکوک بودی. شما یک تاسه تراکم مافیایی آخر گفتی مهسا مافیاست، مهسا که همون لوکیشن رو تاریخ گفتی مافیا. ولی من فشار رو میخوام مجید بهلول بذارم، چون مجید بهلول فهمید مهسا مافیاست. باید از یه طریقی میفهمیدی مهسا شهرونده، از یه طریقی باید میفهمیدی مهسا شهرونده. مهسا ترن معارفه فشارش رو 2-3 گذاشت. شما یک تا 3 رو تعیین نکردی، فقط تک فیلینگی زدی به آقای قشقایی. چجور فهمیدی مهسا شهرونده؟ به نظر مجید بهلول مافیا بود. خود محسن شیخی هم شهروند نبودی برام، یعنی فیلینگی به نظرم مافیایی. یعنی من به نظرم تو محسن شیخی، مجید بهلول، خانم راضیه تراکم مافیایی نکس. آقا سلام و عرض ادب، اسمم دنیه، خوشحالم باهاتون بازی می‌کنم. من این دیالوگ آماده و اشعار رو بلد نیستم، شهروندم، با من بازی کنید. این خانم راضیه، شما یه خوردت از آقای مازیار زیادی بود وقتی خودتون لوکیشن 2 تا مافیا داری. شما امین قشقایی رو مشکوک داشتی، معصوم گفتی مافیاست، آقای مازیار بازی رو برو تو شما فرمودی که مافیاست دیگه. مجید بهلول مافیاست، کی باید گردنش میگرفت؟ آقای امین قشقایی. چون مجید بهلول وقتی خودش شهرونده، مهسا رو شهروند کرده، با دیالوگی که میره با مازیار کودایی انجام میده، خودکار فشار رو امین قشقایی میاد دیگه. خودش شهرونده، مهسا هم شهروند کرده، رفته با مازیار که گفته اونجا اولوکیشن پر مافیاست، خودکار فشار میاد رو کی؟ رو امین قشقایی و خانم راضیه. ایشون باید مجید بهلول تحلیل میکرد. بله عزیز من، مسیر مستقیمت گردنگیری مجید بهلول بود با دیالوگی که با مازیار کرد، مهسا هم شهروند کرد. همینجا مازیار هم به نظرم شهروند بود چون اینجا پر مافیاست. یعنی از امین راضیه تو شما هم مشکوک بودی. چی عزیزم این لایک و دیسلایک ها؟ یه دونه هست، چجوری فهمیدی یه دونه هست اینجا؟ نکس باشه. درود رفقا، اسمم پوریا، خوشحالم این بازی رو تقدیم میکنم به اساتید خودم ساجد و ماجد، جاشون خالیه اینجا. ما هرچی تو مافیا داریم، مافیای اهواز به نظرم از این بزرگوارانه. شما رو به نظرم هم خودت هم آیه یاسر به تراکم شهروندی تارگت زدی، یعنی ذات آیه مجید، آیه امین و خانم راضیه به نظرم شهروندی بود. یعنی من فکتی براتون ندارم ولی به نظرم به شهروند تارگت زدی. مازیار تو پلیر فیلینگی دیگه، درسته؟ من وقتی تو سیتا میدل تارگت زدی خودم لایک دادم. با صحبتایی که ازشون شنیدم به نظرم این سه تا شهروندن، شهروندی که فقط با همون مهسا ساید میگیری. چون مهسا تارگت فیلینگی که از محسن شیخی خورد اونو اهرام کرد، بر علیه محسن استفاده کرد سر فکتی که برای سیاوش آورد، هیچ ربطی به فیلینگی که به شما زده بود نداشت. پس شما به نظرم قطعی مافیای معارفه بودین، اینجا حتما مافیا هست. نکست. ممنونم آقای پوریا. میریم برای شب معارفه. نقشایی که صدا میکنم بیدار شن و بیدار بمونن. رئیس مافیا یاغی و هکر رئیس مافیا لایک، یاغی لایک، هکر لایک. اعضای تیم مافیا خواب. نقشای شهروندی که میگم به من لایک بدن. پزشک، ماسک روی صورت، محافظ، ممنونم، وکیل، مرسی، راهنما لایک، مرسی، مینگذار، ممنونم. با اعلام من 5 4 3 2 1 روز دوستان. روز اول بازی رو شروع میکنیم. سر از صحبت آقای سیاوش با تعارف چالش. تک چالش بفرمایید. چالش برای دنی بعد من صحبت کنم. به نظرم مشکوک بودی دنی.
شما ذهنیت این بود، لانچ صحبت این بود که من میخوام ساده بازی کنم دیگه. گفتی من شعر و این دیالوگ آماده ها رو بلد نیستم، ولی فکتایی که رفتی برای اون لوکیشن آوردی به نظرم فکتای خیلی پیچیده‌ای بود. به نظرم مشکوک بودی. من امین قشقایی واسم تو معارفه شهروند بود. گوش کنید فکتو ببین، ایشون به نظر تو مافیا بود. شماره 3 گفت میخوام تراکم مافیایی بین 4 تا 7 داخل بازی پیدا کنم دیگه. موقعی که 5 رفت 4 رو داخل بازی کاور کرد، این دیگه نمی اومد بهش بگه آقای شماره 3 5 رفته 4 رو کاور کرده، خودم شهروندم، به نظرم رفتار اینا مافیایی نبود، میخوام سیت بعد خودم داخل بازی کاور کنم. اگر مافیا بود این مسیر تارگت رو به روی 7 باز میذاش، صرف این که فردا روز مثلا تو روز 1 یاراش بتونن حالا یه رژی رو اون داشته باشن زمانی که موزش اومده پایین در قبال سیت 3، حالا با هر کارتی که باشه. به نظرم سیت 6 شهروند بود. پوریا قنبری صرف این که تارگت هایی که زدی مسیرشون درست بود، شهروندت نداشتم، فیلینگی شهروندت نداشتم. نکس باشه. شما که مشکوکی های سیاوش عزیز من، شما وقتی پوریا قنبری برات مشکوکه، چالش من تک چالش من در رابطه با نفر بعدی من چرا مشکوک بودم؟ تک چالش من برای تارگت زدن به نفر بعدی من قبل که میخوام تحلیل کنم. پوریا قنبری پس تصمیم گرفتی معارف مسیری بازی کنی دیگه. چرا دیگه؟ گفتی چون این لوکیشن شهروند دارم، شما اینجا تارگت زدین، شما مافیایین دیگه، مشکوکین، پس مسیری خاصی بازی کنی. با مشکوک داشتن خانم مهسا و آقای مازیار، مسیر مستقیمت کی بود؟ مجید بولو که مسیر مستقیمت مجید بولو چیکار کرد تر معارفه؟ رفت گفت مهسا مافیات شو شهرونده، با مازیار هم دیالوگ کرد دیگه. مسیر شما وقتی تصمیم گرفتی مسیری بازی کنی، مسیر مستقیمت مجید بولو. شما لایک و دیسلایک نده لطفا. بازی رو میندازم بین خودت و سیاوش که چالش داد شما رو تارگت کنه. آقای مجید بعد از من صحبت کنه. سیاوش این فکتایی که برای دنی آوردی تهش باید بهش میگفتی تو لایه 2-3 بازی کردی، من متوجه نشدم، نه پیچیده بازی کردی مافیایی. خانم مهسا این که به من زدی وظیفه سیاوش بود فقط به من بزنی، تو نمیتونستی تو کاور سیاوش به من بزنی. آقای امین تو گفتی تنها آدز شهروندی من اینی که دایناسورا برگردن زمین، یعنی تو باید یک فکت برا من داشته باشی که الان 8 نفر بلندشن ایستاده تو رو تشویق کنن. هیچ فکتی برا من نیاوردی، حتی نگفتی فیلینگی هم بهت میزنم. رفتی سراغ مازیار علی، خیلی هم فکر گفتی راضی دیگه شهروند شد. دیگه مال زمانی که طرف یه کاری کرده باشه با مافیا رأی داده باشه. و وقتی شما آقای یاسر به من مشکوکی، این دیگه میشه شهروند که به من زده. مجید اینو کاور کرده، راضی هم مهسا رو کاور کرده، دیگه نمیتونی سراغ مجید و راضی بری با مشکوکیت من، چون این به من زده و دوتا کاورش کردم. پس سیاوش مشکوک، امین و یاسر من با فرس امین خیلی مشکوک، با فرس امین. نکست. یه لحظه به من گوش بده. خانم راضیه تو دور معارفه چی گفت؟ گفت سیاوش گفتید یک خانواده ایم، به یکی از عضوای خانواده تارگت زدی، یعنی به امین قشقایی تارگت زدی، یعنی خودت شهروندی، آیه قشقایی هم شهرونده. همین دیالوگو گفتی تو روز معارفه. پس الان بهش گفته شهروند، دنی چالش گرفته بهش گفته مشکوک، آیه خانم راضیه میتونست لایک بده به مشکوکیت تو؟ پس خانم راضیه طبق همین دیالوگی که روز معارفه گفت مشکوکه. دنی حرفی که روز معارفه زد خیلی درست بود. من قبل خودم رو اسکیپ کردم، فشار رو گذاشتم روی این دیگه نمیتونست بره دورو گردن بگیره. پس میگم بینتون حتما مافیا است. آقای یاسر همه کاری کرد، یعنی از 2 شروع کرد تارگت زدن، خانم مهسا رو تارگت زد، منو تارگت زد، خانم راضیه رو تارگت زد، یه دکو اینجا تارگت زد. اصلا مشکوکی. دنی کارت هم جلوش های پوریا، دنی شو شهرونده. خانم راضیه صحبت. آقای سیاوش کسی بود که انقدر این آقا رو فیلینگی مافیا داشت که گفت همه کامنت بذارن که من ببینم شهروندا کیان. ساید صحیح بازی امروز بین سیت شماره 1 و آقای قشقایی. آقای سیاوش امروز خیلی کارهای بدتری کرده بود. آقای قشقایی چجوری فهمیدی شهرونده؟ 2 نفریو که بهت موزه داده بودن تارگت کرده بود، خودتو ایگنور کرده بود، این دوتا به تو نگفته بودن مافیا، کسایی رو از قضا کاور کرده بود که این دوتا کسی که موزه تو رو آورده بودن بالا به اینا گفته بودن مشکوک. امروز چجوری فهمیدی آقای قشقایی شهرونده؟ پس ساید حتما آقای پوریا رفت تو سایدی بازی کرد که موضع ضعف بود. کارت من، کارت قشقایی، کارت مهسا موضع ضعف بازی بود. نیازی نداشت وقتی تارگت نخورده بیاد خودشو درگیر موضع ضعف بازی بکنه. ساید صحیح بین سیاوش قشقایی حتی میتونن چین باشن.
آقا من ببین حتما تو خودت محسن شیخی مافیا هست، حتما. شما دوتا با هم دیگه شهروند نیستین. این نکته اول. من راضیه رو حتمی مافیا دارم. شما فکت‌های معارفت رو میارم اول یک به یک. من مسیر بازی چرا تو 1 و 2 داشتم و من گفتیم مسیر داشتیم مازیار حتما 1 به امیر قشقایی زده بود، 2 به مهسا زده بود، من تو سیتل مافیا داشتم. این فکت اوله. فکت دومت، پوریا چجوری فهمیدی شهرونده؟ شما اولا که به این گفتی که مافیا، گفتی نه اشتباه گفتم، دیالوگ لفظی بود، به شهروند. قطعی مافیات من بودم. پوریا تو سیتل گفت مازیار شهروندی برو مهسا رو گردن بگیر. راضیه که کارتشو من دیدم. و حالا چجوری فهمیدی این دوتا که سایت بینشون نیست؟ این دوتا یا باکس بودن یا تو هر شرایطی سیاوش شهروند بود. سیاوش مافیا بود، چه شین بساط که میره برای پوش. نه دیگه، سیاوش مافیا بود، موزه این زبون میره برای پوشش دیگه، بهش نمیگفت شهروند. یا بعد میگفتی باکسن یا حد درصد. خانم راضیه حتمی مافیای دکتونه، یه دونم بین محسن شیخی و مهسا هست. چالش واسه شما بفرمایید. بله. ببینید آقای محسن شیخی و خانم راضیه، حرفاتون خیلی اشتباهه. چجوری سیاوش و امیر قشقایی باکس مافیایان؟ سیاوش و امیر قشقایی باکس مافیا چنسه اینجاست. چون سیاوش با کارت مافیا وقتی تصمیم گرفته با کارت یارش بیاد تو بازی، باید تارگت به یار بزنه. پس باید بگید چین 3 سیاوش امیر قشقایی اینجاست. متوجهین؟ شما این دو تا رو باکس میکنین، اینجا رو نو کامنتین، مشکوکید. من به نظرم سیاوش شهرونده. دلیلشو بهتون میگم. چون سیاوش الان من بهتون میگم، چون امین قشقایی ریاکشن خیلی بد گرفته بود. به نظرم با کارت مافیا نمیومد دیگه امین قشقایی رو اینجوری کاور بکنه. بعد این آقا خارج از روز معارفه رفت قشقایی رو کاور کرد، روز یک کاورش نکرد. شما اینجا به قشقایی تاگ زدی، خودش دیسلایک داد که قشقایی شهرونده. کی روز یک کاورش کرد؟ من که سیاوش رو کاورش میکنم، به نظرم شهرونده. پوریا به نظرم شهرونده. چجور کار گذاشت جلوی دنی به نظر شهرونده باید پوریا مافیا باشه، چون تو مثلث سیاوش دنی پوریا که بیشتر یه دونه مافیا نمیتونی تعریف کنی. تو کارت میذاری جلوی دنی، به پوریا تارگت نمیزنی. مجید بولون، من به نظرم تو محسن شیخی، مجید بولون، خانم راضیه دنی 2 تا مافیاست. آقا یه لحظه گوش بده. من به نظرم تو امروز شهروند بودی. دیروز هم داشتم فکر میکردم کارتتو درگیر 4 نفر بعد خود نمیکنی که تارگت خورده باشی. این قشقایی به نظرم با رول مافیایی جا داشت تارگت بزنه بین ماهایی که موزش آورده بودیم پای، یعنی مسیر داشت تو رو گردن بگیره، گردن نگرفت. من 2 به نظرم مافیا بود داخل دک. برگشتی به یه نفر گفتی چی؟ گفتی حداقل فیلینگی بهم تارگت میزنه، یعنی با تارگت خوردن خودت مشکل نداشتی چون فکت نداشتی یا مثلا حرفی در مورد نظر مشکل داشتی. آقای یاسر، بیس مافیات داری از روی کی میچینی؟ بین یاسر راضی که حتما مافیا نشسته، بیس مافیات از روی کی داری میچینی؟ از روی 2 خود 2 که بلند شد خودتو تارگت کرد. تو پوریا رو شهروند کردی، یکم به نظر شهروند میزو باید میچرخوندی. بعد اتفاقا به مافیای امین قشقایی بیشتر مطمئن میشدی. به نظرم بین خودت و راضیه و 2 حتما مافیا نشسته. توی 4 نفری هم که گذاشتی به نظرم یار داشتی. من دنی به نظرم شهروند بود، شما حتما شهروندم بود تو روز معارفه. پوریا بعد من صحبت کنم. قبول دارین یه مافیا بین محسن شیخی و دنی و خانم راضیه باشه من میشم شهروند؟ تک تک اینا رو میگم. آیه یاسر گفت بین این 4 تا، بین من و محسن شیخی و دنی و خانم راضیه 2 تا مافیا هست. یارم رفته آیه یاسر که تارگت من بوده گردن گرفته، خودم بهش چالش ازش گرفتم جوین دادم، 2 تا کارت به آیه قشقایی نشون نمیدیم. این یک. اولین تارگت رو به خانم راضیه کی زد؟ من بودم که با چالشی از این گرفتم، خود سیاوش بهش تارگت نزد. فکتی که آوردم برای خانم راضیه بعدش خودش خانش خود سیاوش لایک داد. درسته یا نه؟ آیه دنی یار من باشه رفته تو جنگ چاش سر صحبت گرفته، رفته تو جنگ با پوریا. نمیام کارت بزنم جاش بهش بگم شهروند، به پوریا هم تارگت نزنم. مگه نمیگیم بازی رو میخوایم مسیری بازی کنی؟ پوریا روز معارفه گفت قطعی بین شما 2 تا مافیا هست. کارت یک ساید یک به یکی بگی با دنی، چرا میگی بین این 4 تا 2 تا مافیا هست؟ من بین یاسر و خود خانم راضیه حتما سایت هست، اینجا حتما سایت هست، حتما اینجا مافیا هست. یه تلفنی بخور، مجید بولود کرد در بازی بیرون. کسی که کاورت کرد این رفت به تارگت کنندش تارگت زد و داره کاور میکنه، فقط خودت تهدیک میکنه بیرون. علامه حیاتی ایستاد، یه لایکی دیسلایکی رفت دوستان. های سیاوش
امین قشقایی شهروند بود. معرفت چی بود؟ امین قشقایی مافیای منه، لطفاً راجبش کامنت بذارید. ما کامنت گذاشتیم، گفتیم ذات پلیر به نظرم شهروند بود. روز یک تو با بیس شهروندی شروع کردی، ما معرفه گفتیم شهروند، کسایی که رفتن تو لوکیشن تارگت زدن. برای چی میگی فیلینگی من شهروندت ندارم؟ موضع منو نسبت به تارگت کننده های شهروندت آوردی پایین؟ تو که حتما مافیایی. قشقایی عزیزم ترن خیلی باید سوپر باشه به نظرم بود، چون اینا یه تیماپی داره از بیس مافیا شما شکل میگیره. این قدم اون تیماپ روتو قویه که ساید بیوسی تشکیل نمیشه، یعنی جنگای بیوسی خیلی ملو دارن تو چین تارگت میزنن. مثلا یاسر مهسا دارن چین میکنن، ساید یک به یک هم تشکیل نمیدن بعد کارت. به نظرم که مشکوک. حالا صحبت کن. بالش این سوز دوستان اگر نخواهید که اشکال نداره. شما که به نظر آقای شیخ شما که به نظرم شو مافیا آقای پوریا. بله آقای سیاوش سر صحبت چالش داد به دنی، زدی رو گردنه و بلند شد دنی مشکوک کرد، گفتی گیر کردم، فکر کرد خواست خودت تارگت کنه. این که برای شما. خب خانم مهسا آقای مازیار چیه برای شما؟ گفت حتما بین آقای محسن و خانم مهسا مافیا هست. شما فهمیدی آقای محسن و کی بینش مافیا هست؟ این دو عزیز. یاسر که حتمی شهروند کارتم اینجوریه، ولی کارتم جلوش، چون آقای یاسر تو معرفه منو کاور کرد، تارگت نکرد. آقای دلی تارگت کرد، شما منو کاور کرد. پس من اینجا تحت فشار نبودم. خانم رازی هم ایزن من کاور کرده بودم که ایشون از تیم ها فشار من می کنار باید دارم. شما استرس داشت، من گفتم کاورت کنم. بعد من رفتم فشار تو معرفه گذاشتم رو مازر، گفتم اگر تو سیت میدل فردا مافیا برام پیدا نکنی خودت گردم میگیرم. پس آقای مازر الان شد برام. نه شما که آقای مازر گفت بین شما و آقای محسن مافیا، شما کارت اسکیپ کردی گفتی بین آقای محسن و خانم رازی مافیا است. تمام شد. آقای مازیار رد کنار، آقای ساید بین خانم مهسا خانم رازی. آقای مجیبول میشه کسی رو شهروند نکنی، چون وقتی دنی رو بخوای شهروند کنی بعد بری پوریا رو گردن میگیری، چون من الان سیاوش هم شهروند دارم. نکس. بعضی تارگت های من توی کاور سیاوش به من زده شده. من دیالوگ روز معارفم یه اخطار به سیاوش بود، دیالوگ روز یک من مجددا یه اخطار به سیاوش گفتم اون نمیتونی بگی مافیا، فقط بهش گفتم مشکوک. حالا بیاین یه بازی و ریاضی بچینیم. آقا یاسر میگه این که شو شهرونده دکه، پوریا که قطعی شهرونده، بین پوریا سیاوش دنی یه دونه مافیا هست. یه دونه مافیا کی میشه؟ آقای دنی میشه با این ریاضی که خودت چیدی. پس چرا وقتی بین دنی و من و رازی و یکی اینجا ما دو تا مافیا داریم، مهسا میگی بیس مافیایی تو داری از کی میچینی؟ میگی دو. تو که با قطعی شهروندی سیاوش و قطعی شهروندی پوریا و اینکه بین این سه تا قطعی یه دونه است، بیس مافیایی باید بشه دنی، ولی بیس مافیایی تو داری از من میچینی. من رازی رو که قطعی شهروند دارم. همینجا ببین بین بین خودت مهسا و آقای یاسر دو تا مافیا به راحتی میکشن بیرون. چالش بعد از من صحبت کنید. من که محسن شیخی و پوریا رو حتمی شهروند دارم. من بین سیاوش هم بیار تو چین. مازیار دیگه شهروند شدی، چون سایدی که انداختی من یار تو ساید نداشتم. نمیرم یه یار کاور کنم وقتی میخوام اینجا تارگت بزنم دو تا شهروند باشن. مهسا آوتا پوزیشن به ساید من و یاسر از پوزیشن شما خیلی راحت بود با مشکوکیت قشقایی که کدوممون. این منو قبل از اینکه صحبت کنم کاور کرد، گفت این دوتا رو مافیا نداشتم. راضی هم صحبت نکرده مافیا ندارم. استرسی که من تو صحبتم نداشتم، ولی شما قبل از صحبت من فهمیدید شهروندم. بین آقای سیاوش، مهسا، امین قشقایی، یاسر لوکیشن دو مافیاست. شهروندی من اونو شهروند ندارم به احترام، چون حتمی شهروندمی. پوریا شهرونده، بین یاسر مهسا حتما یه ساید هست. من میگم بین من قشقایی رو دیگه حتمی دارم، چون قشقایی اگه پوریا صحبت نمیکرد این همه زیر فشار بودی، ذهن تحلیلی نداشت، فقط صحبت‌های پوریا رو تحلیل کردی. ببین خانم رازیه، شما که دیگه امروز باید مجید بلور گردن میگرفتی دیگه. شما باید اول من یه فکتی بیارم، من یه فکت برای دنی میارم مشکوکه تو روز معارفه. اینو میخوام بگم که اگر راضی شهروند باشی تو خودت مهسا مجید بلور حضور دو مافیاست. چون شما نمیتونستی تو معارفه، من هکر بودم به یاقی دون زدم با لوکیشن مافیا اونجا به من بگی حتمی شهروند. امروز مجید بلور دنی از بیس مافیای شما فهمید من شهروندم، این جفت به دنی گفتن شهروند، اینا رو باید گردن بگیریم. اینا رو بعد شما اصلا کارت مجید بلور شما کارت نشون داده بود.
انقدر شما رو مافیا داشت آقای دنی تو روز معارفه من گفت شهروند مجید بلو بی فایده من گفت دنی که حتما شهرونده. مگه میشه شما کارت مجید بلو رو امروز اسکیپ کنید؟ پس امروز به نظر من بازم نفهمیدم شهروندی. راضیه به نظر من مافیاست. 1% شهروند باشه 1% تو مهسا مجید بلولدنی حضور دو مافیاست که بی فکر رفتن بهش بودن شهروند. همین این مپ بازی اینه. امروز که سایدم با راضی است، چون شما اگه بگیم گفتی شهروند که باز جای دیگه میتونست تحلیل کنی، یا پوریا شهرونده جای دیگه داره تحلیل کنه. مهسا تو راضیه رم بکنی بیرون بازم میتونی بین ما تارگت بزنی دیگه. تو داخل دک شهروندی به نظرم، ولی بین ما سه تا ماکس یه دونه، چون مجید بلو به نظرم شهروند. پوریا قنبری دلیلی که به تارگت نمیزنم موزمو نمیارم بالا به نسبت اینی که 3 نفر بلند شدن گفتم پوریا قنبری حتما شهروند داخل دک، دست و دلم میلرزه که به تارگت نمیزنم. آقای قشقایی ما کی تحت فشار بود تو روز معارفه توی دک؟ شما تحت فشار بود، ما مسیر داشتیم به شما رو گردن بگیریم دیگه. شما رو گردن نگرفتیم، اومدیم موزتون آوردیم بالا دیگه. ما رو که داخل ساید ننداز، ما رو نباید داخل ساید، ما کارت شما رو آوردیم بالا. راضیه به نظرش کی مافیاست؟ راضیه از بیس کی داری میچینی بازی تو که بین من و آقای قشقایی حتما، بین من و آقای یاسر حتما مافیا نشسته؟ این که شهروند شد داخل دک. دو به نظرت حتما شهرونده و منو استریت گردن میگرفتی، نه منو مینداختی تو ساید، چون من گفتم دکو بخشیدم. دو به نظرم مافیاست، بین آقای یاسر و خانم راضیه حتما مافیا نشسته، منو گردن میگرفتی. چرا اینا رو برد داخل ساید؟ راضیه مافیاست. آقا گوش بده ایترنو، لذت ببر از فکت. آقای محسن شیخی میگه من مهسا و امین قشقایی تراکم مافیا، 2 تا مافیا بینمونه. من چالش گرفتم گفتم دنی خودت خانم راضیه مجید بهلول 2 تا مافیا توشونه، درسته یا نه؟ مهسا با این ترن مازیار رو شنید که گفت سایت بین خودت و مهساه. مهسا گفت محسن شیخی مشکوکه، راضیه هم مشکوکه، موزه یارش هم آورد پایین. مهسا یارم باشه وقتی خودش با من هم سایت کرد که موزه منو نمیاره پایین دیگه، میره به شما 2 تا فشار میاره. پس اینجور مهسا چنه منه یا قشقایی چنه منه. قشقایی با موزه کف بازیشو استارت کرد، گفت کارتو میذارم جلوی هکر. محسن شیخی که از شهروندی نداره، قطع به یقین محسن شیخی مافیاس. خانم راضیه رو نگاه کن، میگه سیاوش مهسا امین قشقایی من 2 تا مافیا توشونه. کدوم 2 تا؟ من به نظرم محسن شیخی خانم راضیه باکس مافیایی هن. من سیاوش پوریا سیاوش مثلا باکس تو شهروندیه. مافیای بین شما اگر تو شما مافیا بود باید خیلی تارگت می‌خورد. به نظرم باکس تو شهروندیه. مهسا و مازیارم کاور میکنم، یعنی میگم تو سیاوش پوریا خودم مازیار مهسا یه دونه مافیاست. باکس شما رو گردن میگیرم. تو مجید امین قشقایی دنی هم یه دونه مافیاست. من صحبت کنم. ما چی اینجای وسط چالش گرفتیم 2 تا رو با هم باکس کردیم جفت شهروند تو چالش بعد ما چرا منو مشکوک می‌کنی؟ شهروندم دست و دل نرد خودم خود نمایندیم امروز. امین قشقایی گوش بده. امین قشقایی گفت من خودم کارتم شهرونده. شهروند دومش کی بود؟ محسن شیخی. پوریا قنبری چالش گرفت گفت آقای سیاوش، نه گفت شهروند دومم کیه؟ سیاوش. خودت شهروندی، سیاوش شهرونده. پوریا قنبری چالش گرفت گفت کیا با هم باکسن؟ گفت سیاوش مافیاست، خودت مافیایی. من چالش گرفتم پوریا قنبری گردن گرفتم، چرا به مجید بلو گفتی کسی شهروند نکن؟ من که باهاش شو شهروند باشم. کارت شهرونده، سیاوش شهرونده. باکس شهرونده شما رو کی گردن گرفت؟ آقای پوریا قنبری. من چالش گرفتم پوریا قنبری گردن گرفتم، چرا به مجید بلو گفتی دنیا شهروند نکن تو بازی؟ حالا خود پوریا این 2 تا که با هم باکس نبودن، سیاوش امین قشقایی میشه. این ترن حتما با زرگری بازی استارت میزد. گفته همه کامنت بذارید در مورد امین قشقایی، سر صحبت با زرگری میزد تو بازی. امروز خودم مازیار نماینده ایم. تارگتت کیه شما نماینده ای؟ نه اینجوری که نیست. من پور سیف ساید نداره. من به پوریا گفتم شوی شما فهمیدی پوریا مافیاست، تمام شد، سایدت اونجاست. شما چطوری میفهمید پوریا و محسن شیخی همزمان شهروند دکو داره تو ارور میبرید؟ خانم مهسا من شهروند کرد، نه کسی منم شهروند، فقط سیاوش من شهرونده که سر صحبت فهمیدم شهروند. مازیار عزیز خودم شهرونده. شما اگه شهروندی میگن چرا شما رو تارگت نکردم؟ شهروندی تارگتت نکردم، خیلی راحت با دیالوگ کردم. آقای محسن شیخی همچون ربات داده شل کن، عضلاتو شل کن. شما تو معارفه فکر می‌کنید چی بود؟ رفتید یعنی در روسیاش بسی قسی القلب بودی. تو معارفه هر کی قسی القلب باشه من مافیاست. این فکت شماست. خانم راضیه تک اومدی تک رفتی، چون یاسر شهروند دارم، سیف ساید بین دنی و پوریان. شما تو معارفه از بیت شهروندی من بازی کردی، گفتی اینجا حتما مافیاست. آقای سیاوش چالش داد به آقای دنی، آقای دنی شما رو مشکوک، تمام شد، اونجا سایت هست. آقای مازیار نماینده است و یک مافیا خروج پیدا میکنه حتما. برای استاد سیاوش بعد من. سیاوش میدونی روزیه که شروع صحبتش چی بود؟ گفت دنی شما گفتی من دیالوگ آماده و شعر ندارم،
ترنت رفتی بازی رو تحلیل کردی. تحلیل پیچیده بازی چه ربطی به شعر و دیالوگ آماده داشت؟ ما رفتیم این تارگت کننده رو تارگت کردیم. برای چی ما مشکوک بودیم؟ آیه میگه تفنگی که یه بار گیر کرد و بذاری سر کمرت لایق مردنی. تو معارف دایناسور که نمیبینیم اینجا. گفتی دایناسورها باید برگردن، تو ترنت گفتی پوریا شوه. پوریا شو برای چی شو بود؟ تو معارفه خودتو شهروند کم، تارگت کننده تو تارگت کم. چجور میفهمی یه پله شوه بدون فکت؟ بازیکن شماره 6 از بازی ادامهشو میگی حذف شد امروز. تمام اینا نکست لول استاد میاد کاور بکنه که بگی اینا باکس نیستن. نو پلیر نشستن تو دک 10 نشستن. اینم بهتون بگم امین قشقایی مافیا باشه چینش بین سیاوش، مهسا، آیه یاسره، اینایی که دارن ساید روش بلند میکنن. درسته؟ اینا چی هن؟ اینا که آنتن نمیده استاد. پس نماینده اولتون که صحبتاش تموم دیگه ادامه صحبتاتون هم شما میفهمید برای روز 2-3 است ولی الان نیست. وقتی زیاد متوجه میشیم ما میکشیم زیرت، بعد در مورد وصیتت فکر میکنیم. خانم راضیه که دکو اشتباه متوجه شد، گفت خانم مهسا به کی داخل بازی تارگت زد؟ به من تارگت زد. آقای محسن شیخی خوردش از خانم مهسا این بود که اتکر من میبایست آقای سیاوش باشه، نه شما داخل بازی. شما کامل اینا رو اشتباه متوجه شدید. گفتی آقای محسن شیخی سیاوش رو کاور کرد. نکته اول. نکته دوم، خانم راضیه بیان کرد بین سیاوش، مجید بولول، آقای امین قشقایی و کی دیگه گفتی؟ آقای دنی. نه 4 آقای یاسر حضور 2 مافیاست دیگه. باری کردم آقای دنی چالش از ما گرفت، ساید و فریز کرد بین سیت 1 و 10 بین سیاوش و پوریا قنبری. آقای مجید بولول گفت دست خوش. آقای ژنرال دنی که درست بازی کرد گفت سیف ساید بین این سیاوش و آقای پوریا قنبریه. رفتم چین سیمو داخل بازی کاور کردم، اونم گفت دست خوش بذار قطاری با استرام از بازی بریم بیرون. به پلیر سیت افغان امروز رای دونادید که بازیتون اشتباه است. پلیر سیت افغان از بازی هست شد، تمام شد رفت، اومد رفت. بین مهسا خضری و پوریا قنبری میخواستم بگم چینن ولی میگم یه یار داره دیگه. تمام 4 هفته حضور 2 مافیا بود. قصه این شکلی تموم شد. نکس من سیاوش یه برای دنگ نمایندگی بفرمایید. آیا امین قشقایی، پوریا، یاسر، مازیار کودایی، سیت شماره 9 آقای کودایی، پوریا، آقای کودایی، آقای سیاوش چندی؟ 0 1 بگی. نماینده اول آقای مازیار، نماینده دوم آقای پوریا. همه دوستان خواب اعضای تیم مافیا بیدار شید. من این نکته بگم آقای پوریا، شما امروز که بعد سیاوش رو بیاریم بالا، نمیتونیم از این سایدا در بریم. سیاوش به این سر صحبت گفت شهروند، اولین دنگ نمایندگی هم داد به قطعی مافیا. کسی دیگه بیاریم میگم باکسینگ، ببینم نمیذارم، میگم باکسینگ. حرفاش برای پس فردا داره شو شهروند میکنه بیرون، پس اینو برگردن بگیریم. شما که فقط سیاوش میاری بالا. من شما مافیا باشی حتما تو دنی پوریا سیاوش یار داری، حالا با بیس مافیایی شما ای باشه. من تارگت خودم خانم راضیه رو میارم چون دنی همه کار کرد که من نماینده بشم و خودش که نمیخواستی راضی باری. امین قشقایی برای چی میخوای بیاری بالا؟ من تارگتم خانم راضیه است.
آقای پوریا بفرمایید. ترنت من میتونی برای من تعیین تکلیف کنی که کیو بیارم کیو نیارم؟ خودم میفهمم کیو بیارم. آقای مجید آدمو میترسونی، کل بازی کیو از دک خاصی بکنی بیرون؟ آقای قشقایی رو دیگه کی ته صحبت گفت بازیکن 6 هست شد؟ من دیگه دنگ تو ایور بعد برای چی میدی؟ تک مافیا داشتی دیگه تو دک. سیاوش ترنشو شنیدی چی گفت ته صحبت بعد صحبت 20 نفر؟ گفت آیه پوریا گفته ما 3 نفر چینی پشت به پشت داریم بازی میکنیم. چین مافیاش کی بود؟ راضیه، پوریا، مهسا. خواست اول چه بعد یکی. پس ما هم 3 تا مافیا بودیم که پشت به پشت گفتیم آیه قشقایی بکنیم بیرون، شمایی که کارشه فردا ما رو بکنیم بیرون. جالب میگه. مافیاش داری دیگه. آیه قشقایی بیا بالا. آقای امین قشقایی. خانم راضیه درباره آقای دنی. کاملا برای آقای یاسر. آقای یاسر. آقای دنی بفرمایید. آقای مازی با بیس مافیا راضی چرا ما رو مشکوک میکنی؟ دنگ یک بودم بهم گفت شربت، بهم دنگ داد نماینده میشم تو بازی. آقا گوش بدین، امین قشقایی امروز از دک میره بیرون، به ساید پوریا هم میره بیرون. فکت آوردم دک لایک داد. من میشم نره بیرون امین قشقایی. امین قشقایی خودش کارت شهروندیه. گفت کی شهرونده؟ سیاوش. گفت هم خودم شهروندم هم سیاوش که تر معرف گردنم گرفت بود. امروز کاورم کرد، باکس با هم شهروندیم. پوریا قنبری چالش گرفت، کیا رو با هم باکس کرد؟ خودشو شو شهروندشو. من از سیت یک چالش گرفتم، موضع کیو بیارم پایین؟ آقای پوریا قنبری رو تارگت کنم که خودشو شو شهروندشو گردن گرفت. تو ترش فهمی چی گفت؟ مجید بولو چرا کاور میکنی؟ مجید بولو کیو کاور کرد؟ منیو کاور کرد که رفتم کسی گردن گرفتم که خودش شو شهروند تو خواست بکنه بیرون از بازی. امروز امین میره تو که باکسشی حتما. شما که ما رو شهروند داشت، من گفتی تو این مثلث چرا امین قشقایی میره به ساید پوریا قنبری هم میره، کارتشون روبروی همه. آقای دنی مشکوکه، چرا بهش میگی شهروند؟ آقای امین قشقایی پس به نظرت مافیاست. امین قشقایی مافیا باشه، باکس محسن شیخی و خانم راضیه با هم شهروند میشن. سیاوش شهرونده، خودت شهروندی. تو مجید بهلول، من، دنی چند تا مافیاست آقای پوریا؟ یه دونه مافیا. دکم با آقای مازیار گفته شهروند. چنسش به نظرت مهسا که رفت با مهسا اینجوری دیالوگ کرد؟ من که امین قشقایی که قطع به یقین شهرونده، سفت کاورش میکنم. قشقایی حتما شهرونده. مگه این آقای تعیین تکلیف کرد برات دیگه، گفت آقای سیاوش با کارت امین قشقایی اومد تو بازی، با چیز تارگتت رو نیوردی بالا. پوریا مشکوکه، پوریا دنی توشون مافیاست. نه پوریا دنی توشون مافیاست. امروز خانم راضیه از دک میره بیرون، وصیت میکنه، وصیتش هم موریا نمیخوره، کسی وصیتش گوش نمیده. خانم راضیه مافیاست، محسن شیخی مافیاست، ناده هم مافیاست. آره بقیه‌تون رو کاور میکنم، بکشید کنار. آقای مازیار یه عده به شما دنگ دادن که مشکوکای دک بودن. این 2 نفر از مسیرهای نامشخص دارن آقای قشقایی رو کاور میکنن. از بیس مافیایی شهروندی کی به شهروندی آقای قشقایی رسیدن. هرچی آقای قشقایی باشه، این 2 نفر آقای قشقایی به من تارگت صفر نزد، رفت به پوریا گفت شو. پوریا کسی بود که آقای یاسر معتقد من بین محسن شیخی و این 2 تا یار دارم. آیا من و محسن شیخی و پوریا، من جایی که تحت فشارم میرم فقط 2 تا یارمو کاور کنم، میرم کاورمو بدم به آقای دنی توی دک؟ هیچ جای دنیا بین ما 4 تا بیشتر یه مافیا نیست که من هیچ مافیا بین این 4 نفر ندارم. آقای مجید بهلول من فهمیدم نوع تارگتش به من تارگت مافیا به شهروند نیست، چون یه عده اومدن سوسکی پشت دستش مثل خانم مهسا، مثل آقای یاسر سوار شدن، بازم همون چینه. پس شهروند دیل میکنم با شهروند، به من رأی نده، به آقای قشقایی رأی میدید، چون ساید خانم مهسا و آقای یاسر دیروز که معتقد بود بین من و تو سایده، چجوری 2 تاتون به شهروندی هم دیگه رسیدید؟ شهروند خوشبلی باشه. شما که از میلی من آب بخور، آب از گلوی مبارک برسان. آره من گفت کاور برای قشقایی 4 نفر دست آوردم بالا، من یک مافیام 2 یادم، چطوری 4 نفر من شهروند؟ بین شما که ساید است، شهروند باوش. آقای دلی میگه به ساید آقای پوریا هم ساید با من آقای پوریا در کارتشونه، اگه ساید با منه. خب خانم از شما شهروند در مافیا کاور کردم که الان تو دفاعی از کجا فهمید آقای پوریا تو معرفه من شهروندم؟ خب من مافیا بودم، همون رو پول پوریا میشستم میگفتم به آقای پوریا فهمیدی من شهروندم، کنسرت میدم، چرا رفتم تارگتش کردم؟ ما که شو شهروندی آقای بهلول
این آخرین اختیار. 3 بار بهت گفتم تک مافیات که گفتی من. شما پلیر خوبی هستی تا یه جای متوجه نمیشی. دستت برای من بیاد بالا تک وصیت میکنم. آقای شیخی شاید شما شهروند باشی، من اشتباه تارگتت کردم. امروز روز خروج من نیست. 4 نفر کاور من خواستن. آقای ساواش، آقای مازیار که دک بهش گفت شهروند، خانم عصا که با خانم راضیه تو سایده، یاسر که یه چهارگانه چی 2 تا مافیا. پس من بین اینا یار ندارم. شما هم بینتون باهوش هرکشن رأی نمیده. آقای دنی دستاتم باز کن. آره دستاتو باز کن که آقای پوریا گرفتتت. نیکس. ممنونم آقای امین. یه بار رأی برای خانم راضیه 4 رأی برای آقای امین 3 با اعمال رأی خیانت مثبت به آقای مازیار خانم راضیه 5 خانم راضیه وصیت. مشکلی نیست، رأیامو ببینم. آقای مازیار من خیلی با شما دیالوگ کردم چون شهروند نیست. ببین راهنما که استعلام آقای مازیار رو میگیره، ساید بین یاسر و مهسا رو هرچی باشه امین قشقایی باز کنید. حتما ساید بین یاسر و مهساست. من امین قشقایی و مافیا داشتم، اونا یار من نبودن، فشارش روی پوریا بود، رو من همش داشت دیالوگ میکرد. این 2 نفر کاورش میکردن، به پوریا نمیزدن، به من میزدن. پس حتما ساید اینجاست. محسن شیخی شهروند، من نودرم شهروند دارم توی دک. ممنون خانم راضیه.
ولی استعلام وضعیت شما از بازی شما خارج شده 2 شهروند. سر صحبت آقای پوریا با تعارف چالش بفرمایید. آقای موسی امروز به تارگت تو هم دیگه کاری نداریم، چون 4 نفر کاورش کردن. 3 نفر، آقای یاسر، آقای سیاوش، 4 نفر خانم مهسا و مازیار. از قضا اصلا دیگه با اون کاری نداره، یعنی میگیم چون مافیا داخل دفاعی بوده به او رأی دادن. من که امروز دوست دارم خروجی بین مهسا و مازیار باشه. حالا بازم به صحبتاتون گوش میدم. دیسلایک که نداره، دیسلایک میدی یا به کارت خودت داری میدی. به دوتاتون پلیر یه تارگت شهروند بوده، منم کاورش رو سفت و سخت گرفتم. ای خود شهرونده مازیار گفته اون مافیاست، بین ما دوتا هم قطعی مافیاست. پس تو از بازی برو بیرون، کارتت وقتی هم رفتی بیرون دوباره بذار جلو مازیار، بیرون بازی میفهمی چی بود. کلا خودتو مازیار چالش نگیرین، فقط گوش بدین رای بدین. آقای مازیار مافیات کی بود؟ مهسا، یاسر. شهروندت کی بود که خودت نمایندشی؟ آیه دنی دیگه. خانم راضیه چیکار کرد؟ گو اینا 19 شهروندن، خودت شهروند تو لوکیشن داشت تارگت میزد. پلیر یه نفر رو میاری دادگاه باید یه جرمی بگی این به این جرم بیا بالا. من میشه پلیر رو بیاری بالا ادک بکنی بیرون. خب آیه محسن شیخی کیا رأی دادن به خانم راضیه رفت بیرون؟ آیه یاسری که داشت دیروز آیه قشقایی رو کاور می‌کرد. خانم مهسایی که داشت دیروز آیه قشقایی کار می‌کرد، سیاوش. اینا به نظر اینا همشون هم تو ساید 1-1 بودن و به نظرت برای چی رأی کشیدن؟ شهروند بکنن بیرون تو ساید 1-1 موزشون بیاد پایین؟ یاقی دیگه اونجا اصلا فکت ظالم و مظلوم. این ترنش به من گفت شو، به تو گفت دایناسور. دفاعش گفت به من رأی ندین، به من خب ما که به رأی ندیم شهروندیم، اینا کارتیاش مافیات کی بود؟ بین شما 4 تا، بین شما 3 تا یه شهروند است. بعد خروج اون تنبیه، بعد اولین شهرونده میره بیرون، بعد چه نای قاشه نکست. نکته اول آقای پوریا قنبری که نوادز داخل یک مافیاست. دلیل ببین شما میخواید بگید آقای امین قشقایی مافیاست دیگه، باید چین آلین کنه رو خانم راضیه که آقای قشقایی تو بازی مسئول باشن از خروج. کیا دو دادن به خانم راضیه؟ آقای یاسری که آقای قشقایی رفت کاور داد، گفت شهروندای عزیز حواستون باشه بعد خروج من یاسر چینم. منی که کل بازی رفتم داخل بازی کاورش کردم. آقای مازیار کودایی نماینده شد رفت سایدش داخل بازی باز کرد. دیالوگای دیروزش با خانم مهسا که اون بیار باشه. از 4 نفری که رفتن دو دادن هیچ کدوم یار آقا نمیشن. نکته اول. نکته دوم من این شکلیه که بین رأی دوهای خانم راضیه حضور یک مافیاست. بین خودم آقای مازیار کودایی، مهسا، آقای یاسر حضور یک مافیاست. این آقای دنی دیروز بیان کرد، گفت که سیف سایت بین سیاوش و پوریا قنبریه. توی این مثلث من خودم هم میندازم داخل چیرتون. به نظرم تو عادت شهرمندی نداری، یعنی تک مافیای امروز شمایی. سیف سایت میشه بین امین قشقایی سیت 2 که خودم امین قشقایی رو کاور میکنم. آقای محسن شیخی نهاد مافیا میشه. نیکس. شما با تا فرام با پوریا بجنگی امروز امین قشقایی. آیه مازیار دک به من گفته بود شهروند، شما موضوع من آورده بود امروز مافیا بیرون بود تو بازی. آقای امین قشقایی امروز تک این پوریا قنبری من ذهنم بهش ایمن نیست. امکان داره پلاس رو گذاشته باشه، یار امروز داره زرگ دو سایدش کرده باشه، یه رأی هم کشیده باشه، با 5 رأی داشت میرفت رأی کشید. بهش نمیگه شو شهروند. امروز به کی رأی میدی آقای پوریا قنبری؟ به کی رأی میدی؟ اینجا رو نگاه کن. مگه فکتاشو نیاوردی؟ گفت اینا تو چالش بودن. امروز آقای امین قشقایی تک دیسلایک کی مافیاست؟ امین قشقایی تک میاد تک میره. هر کی اینجا مافیا باشه امین قشقایی مافیاست. آقای مجید بولو به من گفت شهروند، راضی به من گفت شهروند، یه دنگ آوردم دیروز. قشقایی تک میاد تک میره. شهروند داشتم گردن میگرفتم یه دنگ آوردم. کسی هم نمیزنه. اینجا میخوان هم بزنن. قشقایی تک میاد تک میره. تمام شد و رفت. هر مافیا اینجا همین قشقایی مافیاست. چالش میخوام. شیخی صحبت. من قبل تو صحبت کنم درستش بود تو صحبت کنی. آقای پوریا، آقای دنی، سیاوش چیه؟ میگه توی رأیاو یه دونه مافیا بود، یه دونه بود. بعد از پوریا مافیا دومش کیه؟ من که ای خودش داخل دفاعیه به من گفت به من رأی نده شاید تو شهروند باشه، من پذیرفتم شهرونده بهش رأی ندادم. امروزم گفتم نمیخوام او بره، کارتشو گذاشته جلوی من تنها مافیاشم. حتی امروزم گفتم چالش اولی گرفتم گفتم نمیخوام امین بره اینجا بره، این مافیاش منم.
پس دیسلایک بدی شهروندین بازی خراب میشه آقای دنی آقای پوریا. این داره با خودم داره تارگت میزنه. کی یار من نمیشه، من این مافیا هم باشه یاری این میشه. من به سیاوش رای میدم. من به نظرم تو محسن شیخی پوریا مافیا هست، چون من قشقایی رو شهروندم، راضی هم شهروند بوده. وقتی دو تا شهروند داخل دفاعی هست همه مافیا نمیان تو رای گیری شرکت کنن. تنها کسی که دونه داد آقای محسن شیخی بود. حالا فکت گوش بده، این آقای پوریا و آقای دنی اگه بگن همین قشقایی مافیاست، خودشون با هم شهروند میشن، دو دادن به همین قشقایی. سیاوش که واضح یار همین قشقایی نیست، این کاورش کنه بگه من اونو کاور میکنم، دو تا مافیا اینجوری بازی نمیکنن دیگه که دو تا این رفت اونم بعدش بره. پس کارت مافیا همین قشقایی، سیاوش هم شهروند میکنه. همین قشقایی ما تو دفاعیه با محسن شیخی دیالوگ کرد، گفت اگر تارگت اشتباه بزنم به من رای دو نده. پس این دیالوگو با یارش که نمیکنه. پس همین قشقایی مافیا باشه با محسن شیخی هم بگیرید شهروند. تو مازیار مهسا من دو تا یار داره، مهسا دیالوگ روزه یکش با همین قشقایی یار به یار نبود. بخوای بگید باکس ما دو تا مافیاست، باید بگی مازیار چین سمونه. جو مازیار رو کاور کردیم. پوریا محسن شیخی حتما مافیایی. همین قشقایی کاور میکنم. شما رو با هم میذاشتن مسئول بانک مرکزی، رئیس وزیر اقتصاد، دلار رو نگه می‌داشتی یه جور که داری قشقایی رو نگه می‌داری تو دیگه. آیه شیخی سیاوش مافیاست، اینجا داره ملق میزنه که کی نره. میگه بین 4 تایی که رأی 2 دادن به راضیه یه دونه مافیاست. خودشو گذاشت تو چین 4 نفره. دوباره گفت بین 9 و خودت من شهروندی دایره تو کوتاه‌تر کن بقیه شهروندا بفهمن. بگو بین 9 دیگه خودت میاری تو چین برای چی؟ بین رأی 2 راضیه بگو بین این سه تا اونم که پلاس روش بود مافیا بود به نظرت؟ اون مافیاست که قشقایی چینش عزیزم. اونی که اونی که بیاری تو دایره مشکوکات چجور میتونی ذهنیت نسبت به قشقایی چین قشقایی بود دیگه، درسته؟ ما قرار بود راضیه رو ببین پلاس گذاشت که از کارت قشقایی محافظت کنه. چجور داری قشقایی رو کاور امروز که قشقایی تک میاد تک میره. من میشه تو 8 نفر ما بزنیم تو سر کله هم، تو یه مافیا بگیری من یه مافیا، همه اینا دارن میجنگن که آقای قشقایی نره دیگه. چالش دادم. چقدر شما دو عزیز خوب. یه خط فقط آقای دنی برام هم چرا مافیا؟ چه فکتی گفت؟ نه تو ترن من صحبت نکرد، دیروزم نیوردی. ببین شما پوریا چقدر مافیای با احترام خوبی هستی. چه خب مگه قرار نبود استلام آقای مازیار کودایی بیاد؟ رئیس بزرگان از باید چالش بگیری، چون چیستی باید چالش بگیری وارد بازی بشی. هر دو عزیز فهمیدن من یاغیم. هر دو عزیزتن شما که نماینده بودی راهنما که بهت نمیزنه دیگه. استلام من آورد یاغی. آقای دنی هم گفت من تک مافیام. آقای ساش منو کاور میکنه، آقای یاسر منو کاور میکنه. نه برید کنار. یاغیش خانم راضیه من بهش گفتم مافیا، نه گفتم به نظرم شما شهروندی داری مافیا کاور میکنی. این شد جزای کسی که مافیا کاور کنه. ساید خانم راضیه با کی بود؟ با خانم مهسا. خانم مهسا گفت عمو بشین کنار، شما کارت تو معارفه تارگت خورده. خوب شد اینم که آره، شما هم آره. شما به نظرم حتما بین آقای پوریا و دنی یار داری، احتمال هم داره 9 و 10 همزمان با هم یار باشن. چالش واسه آقای دنی بعد من صحبت کن. میخواستم کاورت کنم چون به نظرم شات آقای مجید بهلول میتونست کار تو نباشه. اینا دارن سر کارت مافیایی تو زرگری میزنن این وسط شهروند پوش بشه، ولی خب تو دیگه با هم میدیدی من یار بودم که رأی 4 تأخیری کشیدم، استعلام خودم مثبت کردم سر چی من 4 تأخیری کشیدم شد 5 تا که تو داخل دک بمونی. مشکوکی آقا. بذار یه چیزی بگم، 9 که دیگه امروز تارگت نمیخورن. کل برایند آقای مجید بهلول و خانم راضیه هیچی فهمیدن 9 با 10 داخل دک شهرونده. ایشون هم که شما یکی تارگت صفر بهش نزد، یه دونه آقای محسن شیخی گفت بین مهسا و آقای 3 مافیا نشسته که مهم نیست. امروز که امین قشقایی میره، تموم شد، پروندهت بسته شد. شما تحت فشار بودی، ما کاورت کردیم، اشتباه کاورت کردیم. شما فکر کردی خبریه اونجا مافیا باشه. ما دیروز تارگت زدیم، امروز به من تارگت زد، میری تک. مشکوک چیه خانم مهسا؟ کارت نشونت داد. شما باید یارش باشی. ما داریم گردنش میگیریم، شما دیروز رأی دادی که این نره، میگی شما مافیایید. ما داریم گردنش میگیم گفت شما کارتشون داد. مشکوک چیه تو بازی؟ امروز امین قشقایی تگ میاد تگ میره، شو مافیا هر کی یارش باشه تو میگه فکت من نمیبره. فکت 3 بار دیروز آوردن. شهروندت کی بود؟ آقای سیاوش. خودم شهروندی. پوریا قنبری باکستون رو با هم گردن گرفت. من کل بازی موضوع پوریا قنبری آوردم پایین. به مجبور گفتی چرا دنیا شهروند میکنی. امروز امین کی میره عزیز من؟ مجید. خب پس من مافیا هم که الان موزم بالاه. یه راضی رفت بیرون گفت دنی شهرونده، یه مجید بالو گفت کارتم جلو دنیه. امروز
کاور کردم دیگه، شهروند کاور کردم، امروز مافیا باید بازی رو ببرم. در و دیوار نمیزنید، همین قشقای تگ میاد تگ میرم. پوریا بعد مثلا راضی که ایسر صبح شما رو گردن میگیره که ما نمیکردیمش بیرون. راضی مسیر شما رو گردن میگیره، ما که به خاطر میکردیمش بیرون. چی؟ آره به نظرم تو خودت پوریا سیاوش حضور دو مافیاست. آره سیاوش بعد چیکار کنین شما بکنین؟ ما نمیخوایم تو 8 تا یاغی بکنیم، میخوایم هکر بکنیم بیرون. هکر بکن بیرون دیگه. سر کارت هرچی این دیگه حتما مافیاست دیگه. ما یاغی نمیخوایم بکنیم بیرون. فردا محافظ باقی میزنه به اون. هکر بکن بیرون دیگه. هکر دون. سیف مافیا سیتی یک نشسته. هر چی همین قشقایی باشه یک امروز میره. این شما سر کارتی داری زرگری میزنید، ما بچه اینجا نشسته. هر چی همین قشقایی این مافیاست. ما یاغی نمیخوایم تو 8 تا بکنیم. سیاوش تک میاد تک میره. تو 5 تا رای داشت یه دو مافیاست، شما یاراش بودید. چون گردنش نمیگیری. دیسلایک بده که همین قشو به من تارگت میزنه. امروز که آقای سیاوش ما تو 8 تا یاغی نمیکنیم بیرون، دون هکر میکنیم بیرون. مازیار من اصلا به فکر بازی نیستم، فکر کامنت هایی که قرار راجبت بذارن. اما یه دیتایی داری، یه چک بزن به خودت بیاد تو بازی. خانم راضیه شهروند، مجید بولول شهروند. دیتای این شهروندا چی بود؟ شهروندی ما. وقتی این جماعت دستشون کثیف شده، او شهروند رو میخوایم به عنوان گناهکار دست راست پوش کنیم. این دوتا شهروند مافیاشون کی بود؟ آقای قشقایی به نظرت ما چین مافیا بودیم که پشتبند دوتا شهروند فقط رفتیم و گفتیم قشقایی بره بیرون؟ این ذهنش اینه، میگه کسایی که فقط دارن منو تارگت میکنن مافیان. برگردی که همون شهروند کی بیرون کشتی بیگناه، حقت اینجا دارت بزنن دیگه. برگرد. اینا برای چی میگم؟ همه تو ساید یک به یک بودن، لایه یک عزیزم، همشون تو ساید یک به یک بودن. برای چی خودشونو مجرم کردن، موضعشون جلو ما بیاد پایین؟ برای محافظت از کارت های یاد دیگه. تک میاد تک میره، کنارش به کسی رأی نمیدید. خب آقای پوریا، پس به نظرت امین قشقایی یاغی تیم مافیا درسته یا نه؟ اولا این قضیه رو من ملغا بکنم، چون آقا یاغی تیم مافیا باشه دیگه نمیره مجید بولولی که 2 بهش داده رو شات بکنه، فشار بیشتر به کارتش بیاد. چجوری داره بهش میگی یاغی؟ حالا به نظرت آقای امین قشقایی مافیاست، تیمیت مافیا تصمیم گرفته مجید بولول شهروند رو شات بکنه که امین قشقایی باز بره تحت فشار. دو تا تحلیل وجود داره. یا باید بگی دیروز های رنگ تیم مافیا تحت فشار بوده که خواستن فشار رو هکر دون بذارن، یاغی نره تحت فشار، که این اصلا در مورد این هیچ صحبتی نکردی. تارگت دیروز سیاوش رو گذاشتی کنار، یه تارگت اینجا تو دنی یاسر داشتی، اینم گذاشتی کنار، میخوای هکر دون بکنی. نکته اول. نکته دوم، یا باید بگی امین قشقایی مافیایی بوده که دیروز یاراش پوینتشو گرفتن، یعنی از امین قشقایی دیروز از یار تارگت خورده. دیروز کیا تارگتش کردن؟ آقای دنی، آقای پوریا قنبری. کی دیگه تارگتش کرد آقای امین قشقایی رو؟ حالا خود همین دنی خودت دارید میخواد خواستار خروج امین قشقایی هستید، بعد این یار دنیه یا یار خودته؟ کارشناسی خودت کافیه که بری قشقایی رو کاور بکنی. پوریا قنبری تک میانش داخل دفاعی، تک از بازی خارج میکنی، نه کارتشون دادی. پوریا قنبری سیاوش مافیاست، پوریا قنبری مافیاست، پس کارت سیاوش میگه چقدر پوریا رو میکنی بیرون. نکس. پوریا دنی دوتاتون با هم استعلام مثبتش گرفتین یا دوتا با هم اگه شما استعلام منفی ندارین خیانت دارین میکنین، شهروند میکنین. شما دوتاش، من که دیروز به شما دوتا گفتم شهروند، به راضی گفتم شهروند، به مجید گفتم شهروند، الان همه به شهروندی هم، پس من شو شهروندم چون فقط مافیا زدم. حالا وقتی اینو مافیا داری آقای پوریا، گوش که دارم براتون صحبت میکنم، وقتی اینو مافیا داری شما دوتا شهروندی دیگه، اینم استعلامش وارد بازی کردین، بین این دوتا هم قطعی یه دونه از امروز با هم درگیر شدن، چه این مافیا باشه چه این مافیا باشه، دوتا یارش این دوتا میشن دیگه. چه این وقتی اینو داری شهروند میکنی، ما سه تا شهروندیم، هر کدوم از اینا مافیا باشه دوتا یارش میشن سیاوش و یاسر. ما از کجا بدونیم یاسر و سیاوش یار محسن یا یار شادانه یار فرضی اونو بازی میکنن؟ من چالنج رو میدم به آقای یاسر بعد من صحبت. میرم اون روزا کمکت کنم دیگه. من و یاسر چین نیستیم که هم سایت بشیم برای کاور کردن یه پلیر. این لوکیشن هم دنی کسی بود که دیروز گفت سیف سایت بری سیاوش پوریاست. من تماما دارم سناریوشون از بیس خراب میکنم. بعد بین مازیار و مهسا مافیا می بود که امروز تارگت نخورده. چین بی و سی من مافیا باشم که باید حد اکثر فشار رو مازیار و مهسا میذاشن دیگه. امروز اینا کسی بهشون تارگت نزد. پس ذهنم مهسا خیلی میتونه سیف مافیا باشه تا بریازی، ولی نمیخوام زیاد ناراحتتون کنم. من
اپ من میگه پوریا قنبری مافیاست، بین محسن شیخی و آقای مازیار یه دونه مافیاست. میگم 2 3 10 حضور 2 مافیاست. شما ستا رو با هم داخل بازی کاور میکنید، فقط شما ستا واسه هم شهروندی. آقای امین قشقایی، آقای نه عزیزم، آره به نظرم داری به شهروند تارگت میزنی. یه جوری هم دارن کاورش میکنن که شما جری‌تر بشی که اینجا یاغی گرفتی. آره آقا گوش بده، من که سیاوش رو کاورش میکنم، جاش میرم، حتما شهرونده. کارت شهروندی امین قشقایی و خانم راضیه میگه تراکم مافیا تو رأی‌گیری خانم راضیه شرکت نکردن، یعنی باید بگی تو سیاوش، مازیار، مهسا من یه دونه مافیاست. 2 تا مافیا نمیدن 2 بدن. متوجه چی بهت میگم؟ آقای محسن شیخی شنیدی ترنشو بهش تارگت نمیزنید؟ گفت سیاوش امین قشقایی یاسر چین مافیان. سیاوش رفت هکر یاقی رو کاور کرد، من جوین دادم به این تیم، گفتم هم سیاوش شب هم امین قشقایی شب پوریا جان به سیاوش تارگت نزن، به قشقایی هم تارگت نزن که مجبور بشه تیم پشت هم بازی بکنه که فقط راضیه رو بکنیم بیرون، دومینووار از بازی خارج بشیم. چجوری واسه ما مافیایی؟ محسن شیخی پوریا که چینن، یک میدید آقای پوریا، یک میدید محسن شیخی، شما تو باکس مافیایی. آقای دنی چجوری همین قشقایی مافیاست؟ نه فکت براش میاری نه تحلیل میکنی. خب کارت مافیا قشقایی تحلیل داره، بی فکت بی منطق دارید فقط قشقایی تارگت میکنید. من به نظرم تو محسن شیخی، دنی، پوریا کف 2 تا مافیاست، بقیه‌تون رو بازی مافیا کاور میکنم. همینجاست. رأی‌گیری 8 نفره، 4 رأی دفاع، 4 رأی خروج. رأی برای آقای پوریا، رأی برای آقای دنی، رأی برای آقای یاسر، رأی برای آقای امین، دفاع. خانم مهسا، آقای مازیار، آقای محسن، آقای سیاوش، آقای امین تک دفاع. دست تارگت داره ایشون بالا. برای آقای دنی، دست کاور بالا. برای آقای محسن اگه میخوایم، اگه میخوایم میبندم تارگت هم میشه. تک دفاع خودتون. ستاره آقای پوریا، ستاره آقای دنی. خب نه دیگه، چرا آقای سگ رای نده به آقای دنی؟ ما که تک مافیا بودیم الان که این 2 تا بعید میره همزمان مافیا باشن. خانم راضیه اگر اینجا مافیا نشسته باشه با احترام شما بوده گفتیم کاوه، ما به شما نگفتیم مافیا، آقای بهلول نگفتیم مافیا. گفتن چرا آقای بهلول رو گردن نمیگیری؟ گفتم آقا به نظرم شهرونده. خانم راضیه گفتم معارفه شما شهروندی. آقای مازیار کودایی که الان دیگ به شما گفته شهروند، اینجا فردا مافیا پیدا نکنی خودت گردن میگیرم. مازیار کودایی فهمید ما شهروندیم، دوباره ما تک دفاع شدیم. باکستون به نظرم مافیا. یه دونه به نظرم بین سیاوش یاسر هم که الان دارین منو کاور می‌کنین، چون دو تاتون همزمان به این دو عزیز رأی میدادین ندادین. به نظر یکیتون بازم به نظرم شهروند رأی نده، چون مافیا امروز فقط میتونه منو پوش کنه، بعد سه تا مافیا آلین کنه. شهروند بینتون رأی نده، فردا مافیا به ترتیب قطع از دک خروج پیدا میکنه. نکست. ممنون آقای امین. این برای رأی خروج برای آقای امین. 3 رأی. خوب بود.
محسن شما صحبت قبل از من صحبت. پوریا الان نوبتت رسید یه دلیل قانع کننده میاری که چرا رأی ندادی. کل فشارمو گذاشتم رأی ندیم، تو گفتن تحلیل و کشتی، گفتی فقط امین بره، لحظه آخر رأی ندادی. من امروز اگه باشه دیگه به اونم رأی نمیدم. یه رأی نه دیگه نداره، تو هر بار اینو میگی. مازیار کل بازیش چی بود؟ راضی قطعی مافیاست، بین محسن شیخی و مهسا مافیاست. کارت منه که دیگه فهمیدین شهروندیه، این شهروند اون شهروند. مازیار باید چیکار کنه داخل دک که بدینیش بیرون؟ شاید هم تو خود یارش باشه، علی که استلام منفی سر یارت بلند کرده باشی. احتمال به تو هم رأی بدم. شما چرا رأی دادی؟ شما که سر صحبت دیروز من کاور کرد، گفتی دیروز به نظرم مافیا نیست. آقای خانم مهسا که خونده شهروند، اون یه دونه مافیایی که رأی نداد به نظرم پوزیشن رأی به من نداشت، یعنی بین کاورامه. اون که داره منو تارگت میکنه، کاورام آقای یاسر، آقای سیاوش، آقای مازیاره. اون که فقیه بود 4 میداد تمام میکرد بازی دیگه. اون که خودت که با احترام در اینجا مافیایی، خودت که مافیایی به نظرم شما میشی چینش دیگه. شما تو 10 تا به نظرم یاقی، شما میتونه پوریا هم باشه دقیقه آخر رأی نده، ولی آقا از پوزیشن من فعلا دنی و محسن فقط تارگت میکنه. نکس چالش کسی نمیخواد. مازیار صحبت. مافیاست چه اینه شاد کردن؟ یا من بعد شاد میکنن یا تو. این مافیا باشه یاسر و سیاوش چه نشن؟ کی؟ پوریا؟ پوریا چه بود؟ پوریا پایی شهرونده؟ خب باکسه ای بره دیگه. نه اینجوری نیست که دیگه پوریا مافیا باشه یه شهروند باشه میکشی زیری تو 8 تا کلینشیت میبردن دیگه. برو آقا برو دیگه، ولش کن. امیر اشعری دیگه کاورش نمیکنم. یه هر مافیایی رأی ندادن دیگه برو. اصلا اینجا تو کاورات هم دنبال مافیا میگن، یعنی بین من و سیاوش مافیاست. این دیتایی که میگیم حالا روز یکه که مافیا هم چی کاری نمیکنه، 2 نمیده که بازی رو ببره تو دو سایدی. تو 8 تا 3 تا رای خوردی، من دست مینداختم میرم شب شاد میزنیم بازی رو میبریم میرفت خونه‌مون. جور تو کاورات دنبال مافیا میگی. تو کار شهروندی کافیه بفهمی محسن شیخی و دنی با هم باکسن. کارت شهروندی تو اگه شهروندی باید بگی محسن شیخی دنی با هم مافیان. آقای پوریا یه روز بازی رو کشتی، فهمیدم این قشقایی مافیاست، 2 بهش ندادی. پس چه اتفاقی افتاد تو دفاعیش که فهمیدی شهرونده؟ آقا کارت امین قشقایی هر چی که باشه، من دیتای درست بهتون گفتم، تحلیل درست گفتم. امین قشقایی مافیاست، باید بگی هایرنگ که تیم مافیا روز یک تحت فشار بوده که سیاوش تحت فشار بوده، یا مافیا پوینت امین قشقایی گذاشته تو جیبش روز یک آقا 2 داد به امین قشقایی. پس هر جا مافیا باشه تو سیاوش پوریا به نظرم مافیاست، سیاوش شهرونده است، پوریا مافیاست. من به نظرم خودت شهروندی مازیار، یعنی مازیار سیاوش به نظرم شهروندن. تو محسن شیخی، دنی، پوریا، امین قشقایی 3 تا مافیاست. دیگه کاورت نمیکنم. نباید به من تارگت بزنی. نکس. موضوع خیلی دوست دارم بکنم بیرون. هیتلر بودی. 4 تا مهسا، راضیه، دنی مافیا. آقا من میشه لای یک بازی نکنید. سیاوش شهروند نشسته، سیاوش پوریا قنبره، این آقا این 2 تا دارن اینو کاور میکنن، اینو گردن میگیرن، هر 2 سایدی اینجا یه رأی میکشه شهروند میشه، رأی نکشه. بین آقای سیاوش پوریا قنبره و این آقا مافیا بود یا نبود؟ تو 8 نفرش کنون رأی نکشه زیر آقای امین. میشه شهروند اینو ببینه و رأی 4 نکشه تو بازی. آقا ولش اگه یاقی نباشه که بازی رو باختیم، دیروز رأی ندادیم. این یاقیه باکسش یه زمان بازی رو باختیم. نه چیه قربونت برم. شما دیروز رأی دادی؟ شما دیروز رأی ندادی؟ این 2 تا که با هم باکسن. یکی مازی تو شهروندی مازیار 4 تا شهروند گردن گرفتی تو بازی. چالش برای قشقایی. قشقایی پلیر مورد علاقه مثلا میبینمش سست میشه میخوام بشه. عزیزم دیروز 2 و 3 2 رای داد به قشقایی. گوش بده یه لحظه این حرکت 2 رای داد. التماسش گفتم ول کن دیتای شهروندی دوست داره بیا رای بده. مهسا رما که اومدی به 3 تاریخ گفتم ولش کن. حالا کارت مافیا قشقایی خود 2 مهسا میشین شهروند، تو 8 نفر رای دادیم. مازیار که به نظرت شهرونده درسته؟ کیا میمونن بیرون؟ آیه یاسر، آیه سیاوش. اینا 3 تا دیروز رای یکام بودن. ما با هم داشتی، اینا به من رای دادن، به تو رای ندادن. اومد دفاعی صحبت کرد که لحظه 2 دل شدم. فهمید چی شد؟ امروز
خب من مافیا کی میره؟ بعد این اشکال نداره فعلا بره قشقایی. دیروز رای میدادی من به مورد علاقت بدم. من دوست دارم بیشتر ولی بعد رای میدادی. نه آقای یاسر داداش خب 2 نفر من رای همین دو تا رو تارگت یکی تو کاورا می دیگه بیرون که ان شاءالله اموال یارم که نیستن دیگه. شما ها نشستید دک با آقای کودایی دو شهروند شما آقای سیاوش منو کاور کردین. آقا بیا سادهش کن. یه امروز بگید ما به نظر داری تو مافیایی ولی خب هر کاری میکنم شما کارتو بگیر ست آقا دک 7 تا رای بده من 7 تا بده پوریا دیگه. آره دیروز برای نداری دیگه چون تو نماینده شدی منو آوردی خب چرا چالش ما بعد این میگه بده این باکس منه. خب دیگه قرارم ببازیم با هم میبازیم که آقای دنی 600 با کارت شما رو بالا پایین که بهش نگفتیم مافیا بین من و پوریا رو داریم تو دفاعی. تو دیگه دیروز رای نده میذارم رای نده دیگه. من که نمی‌رم رای 2 موقع شات کنم. دنی بعد قشقایی مافیاست. مافیاست دیگه درسته؟ ازم شما که تک میاد دفاعی امروز همین قشقایی تو باز مافیا باشه مازیار کودایی یارش نبود که بیاد بره سایدشو باز کنه با راضیه. دیروز از کیا 2 خورد؟ از آقای محسن شیخی آقای دنی. اینجا من و یاسر که چینش نبودیم بریم کاورش کنیم. شما هم که یه تک رفتی گردنش گرفتی که از بازی بدیش بیرون. همین قشقایی مافیا بود که چین بیوسیش گرداننده و فیلم بردار بودن که همون. امروز که میای خودتون محسن شیخی و دنی ستایتون با هم میاید دفاعی ستایتون از بازی میرید بیرون. بله یاقی بودی پلاس ماینس رو خودت نذاشتی که ذهنیت راهنما سمتت نیاد. دیروز هم رأی ندادی. 1 2 3 که میان دفاعی از بازی با هم میرن بیرون. سبدی میرید بیرون بازی تموم میشه. میگه این شهرمند. این از چین خودت هم از چین 3 هم خودتی. شما میشه شما شهروند بود. آقا امین دیروز چند تا رای 2 آورد؟ میگه دیروز چند تا رای 2 آورد؟ 3 تا. امروز میگه با کی بیام تو دفاعی؟ کسی که بهش رای 2 نداد. که باید قبل شهروندیت باشه تو 8 تا. این آقا باید قبل شهروندیت باشه 3 تا رای 2 آوردی تو 8 تا. تنها کسی که رای 2 بد نداد آقای پوریا قنبری بود. میگه با پوریا قنبری بیام تو دفاعی. من محسن شیخی چی بودیم؟ نه که این یاقی نیست. الان داره اینجوری تارگت میزنه. این یاق داره کارو میکنه خودش بره. پوریا قنبریش یاقیه. شما یاقی هستید ما همش دنبال پوینت بودی. نگرفتی هنوز بگیر. فهمی چی میگه؟ استاد بیس مافیای تینه من چین دوش چین بیوسی کیان خودت رای دادی مازیار رو شهروند داری 2 هم تو 8 نفر رای دادی اینا رفتار من با کدوم یکی از اینا یار بیار بوده من یاقی هم چین بیوسی دارم میگن یاقی بره یه خورده نفس عمیق بکش عزیزم بازی رو امشب شب که شد مرور کن از معارفه تا الان و بعد تارگت بزن تک میاد تک میره آرزوات قشنگه عزیز. آقا من بازیتون رو درک نمی‌کنم. آقای دنی میدونی سیاوش و یاسر 2 تا مافیا قطعیشون کیه؟ من و تو. وقتی من مافیا باشم اون یارم نیست، خودش یارم نیست، این یارم نیست. کل فرص من رو مازیاره. میگم چرا دیتا الکی وارد کردین که این شهرونده. این چین سوممون پوریایی که رأی نداد اینو بکشیم. بازی بره داخل 7 یاقی رو نتونن پیدا کنن. بعد شما مجددا نه به یاسر تارگت میزنی نه به سیاوش. پوریا نه به یاسر تارگت میزنه نه به سیاوش. خب ما یارش کیه؟ خب چرا به یارشو بکن بیرون دیگه. احتمالاً امروز باهاتون رأی ندادم. دیروز من با شما رأی دادم، امروز شما با من رأی بدین به یاسر یا سیاوش. تموم شده رفت. فایده نداره. دیروز خواستی رأی بدی. ببین پوریا یاسر میدونی میگه چی؟ یاسر میگه شما بعد از مسئولتون میگه تو خودت دنی گوش بده تو خودت دنی سیاوش حضور 2 مافیا است. اینو کاور نمیکنه به این میگه برو واسه چه اینو کاور نمیکنی؟ اون معلومی شما ولی که آقا بیا برو بیرون. تو هر کی بود تو اینا مافیا به تو رأی نداد بازی به بازی یا با این مافیا باشه او شهرونده چنش میشه یاسر و سیاوش چنش این 2 تا بودن دیگه رأی ندادن دیگه. برو بابا این که همینجوری داریم این فکت بازی میگه برو یعنی تو معلوم مافیای ده که سیاوش خودشو یاسر من قشقایی سیاوش 2 دادم نیستم تو بازی من قشقایی سیاوش با هم چینیم پس
پس مازیار جان شما نیاز به استراحت دارید، چون شما از روز معارفه روز یک بازی رو نگاه بکنید میفهمی که ما ستا نمیتونیم با هم مافیا باشیم. این آقای پوریا که کارتم میگه مافیاست، دلیل بگه قشقایی مافیاست با نقش یاقیه، باید محسن شیخ‌دانی رو با هم کاور بکنه. تو مازیار سیاوش هم که بیشتر یه دونه مافیا نیست، دیروز روز یک مازیار نماینده شد گفت آقای پوریا قنبری برو سیاوش بیار این یکی یارمون رو نیار. پس که دیگه بین دو تا یه دونه است، سیف مافیا تو ذهن آقای پوریا باید من باشم. من با کارتم به نظرم پوریا مافیاست. میفهمی چی بهت میگم؟ پوریا به نظرم حتما مافیا هست، ولی دلیلش برای اینکه به قشقایی دو نداد خیلی عجیبه. میدونی چی میگم؟ امروز خواستار خروج قشقاییه. من یک میدم به پوریا قنبری و محسن شیخی. ممنون آقای یاسر. میریم برای رأی گیری. رأی برای آقای امین دفاع، آقای یاسر، آقای دنی، آقای پوریا دفاع، آقای سیاوش، آقای محسن، آقای مازیار. بدون درباره آقای امین بفرمایید دفاع کنید. دنی که مافیاست. منو فقط پوریا تو دفاعیم. اگه مافیا چرا دیروز رأی ندادی؟ عجیب غریبی. دنی که مافیا، فکر کنم سیاوش هم مافیاست. اگه ما رو کاور که اشکال نداره. دنی به نظرم مازیار تو نباید رأی میدادی، کاش که دنی میمد بود فتک. ولش کن، پوریا هم نظرم شهرونده. اگر شهروندی پوریا قنبری بعد بازی به میگی چرا سر صحبت تو 8 تا بلند شدی به من گفتی یاقی. نیکس. من بازم دوست دارم محسن عزیزم، شهروندی خودت ها؟ مهسا هم شاد شد با یه استعلام وضعیت گرفتی فهمیدی شهروند. دنی هم که مافیا نداری، داری میگی اینا سیاوش و یاسر مافیان، درسته؟ خودت شهروند، مهسا شهروند، دنی شهروند، 3 تا شهروند تو 8 نفر رای دادین. با یه قشقایی کسی نرفت بازی بیرون، مافیا تق شاد بازی ببره. همیشه دستت لق باشه یه جور بکشی بالا. دیروز ما شما رو التماستون که این رای بدینی و در دیوار نزنی. تا گفتی اینا چه اینا نه دارن منو میزنن که کارت منو کثیف. خسته نباش. این بر رأی گیری. رأی برای آقای امین 2 رأی. رأی برای آقای پوریا 3 رأی. آقای پوریا وصیت. مافیا بودی؟ ممنونم. ساید مافیا برنده بازی. بعد